این روزا برند پی ای پی داره جای خودش رو توی ویترین فروشگاه کم کم باز میکنه، محصولات جدیدی هم داره وارد ایران میکنه و اینکه مینی فرز دست بلند پی ای پی با کد AGC11 اینجاست، بریم برای باز کردنش یا همون آنباکسش و ببینیم توی جعبه‌اش چی میگذره. دستگاه رو براتون روشن کنم تا بتونید صدای این مینی فرز رو با همدیگه بشنویم. خب مطمئنا میریم سراغ آنباکس جعبه. قیمتش هم که دارید میبینید 1,890,000 تومان، همون اول گفتم AGC11. خب دور تا دورش رو بهتون نشون بدم که اینجا 1100 وات قدرتشه، 11000 دور سرعتشه و صفحه 115 میلیمتر هم بهش، یعنی صفحهاش بهش نصب میشه. خب یه برگه ضمانت از همون اول و برگه ضمانت هم زرد رنگه، اصلا برند این یه رنگ برند پی ای پی که زرد رنگه دیگه. حالا توی مینی فرزی که قبلا هم بهتون نشون داده بودم کدش رو هم اگه اشتباه نکنم باید فکر کنم 390 بوده، حالا در صورت یه جفت زغال رو این برند گذاشته داخل بسته و باز میگم اینم اثری از فارس کلمه، یعنی نوشته های فارسی توش هست یا نیست؟ نه نیست. خب نیست دیگه، این از این میذارمش کنار. دو جفت بوده یا یه جفت بوده؟ ببینم، نه همون یه جفته اگه اشتباه نکن. آره بچه، خب این از زغالش میذارمش کنار. میرسیم به اولی دسته. دسته بچه نرمه، ببینید جای ناخن من روش گرفته. خب برند پی ای پی هک شده است و چسبی نیست، پلاستیکه و همین، چیزی از دسته دیگه نمیشه گفت. اینم صفحه محافظ صفحه برش، فلز باید باشه دیگه، پلاستیکی که نداریم که، همشون فلزن. خب توش هم که چیز دیگه نیست به غیر از خود، آها اینم بهتون بگم، یه آچار صفر کننده یه صفحه برش خیلی کوچیکه. خب نسبت به برندهای دیگه این، یعنی کلا فکر کنم 10 سانتی نسبت به برندهای دیگه این خیلی کوچیکه، ولی خب داره دیگه. میرسیم به خود مینی فرزه. خب اینم مینی فرز، ببینید دست بلنده و بذار اینم درش بیارم اصلا بهتون نشون بدم این که داستانش چیه. این مهرشه، نسبت به برند مثلا اکتیو، رونیکس، حالا آروا، توسن، این نمیدونم حس خوبی بهم دست نمیده، انگار هچلفتی درست شده است، یه جوریه نمیدونم، خودتون میتونید بیاید فروشگاه و ببینیدش دیگه، یه جوریه. خب روی بدنش حالت تکسچره، این قسمت بچه جای زغاله اولی و دومی، این دوتا جای زغاله. شفت M14 که خب روی این منظوری از شفت اینه بچه، شفت M14 خب باید باشه دیگه، میگه شفت M14 11000 دوره، 1100 واته و اینم کدش دیگه AGC11. بعد این قسمت هم که ورودی و یعنی خروجی هوا، ورودی هوا از این قسمت و حالت نمیدونم چی بگم، یه جوریه نمیگم بیکیفیت و خیلی کوچیکه. واقعا این 1100 واته؟ نمیدونم
این واقعا بچه، این دسته یکی اینجا میخوره و یکی هم این سمت که برای بچه که چپ دست یا راست دست هستن کلهه خیلی کوچیکه. خیلی بچه، من باز شده این دستگاه رو دیدم توی یکی از این پیجایی که باز میکنن اینو، روی 1100 واتش رو نمیدونم چی بگم. ببینین کلش خیلی کوچیکه آخه، 1100 وات قدرتش حالا، ولی کیفیت بدنش ببین بچه، کیفیت ساختش کیفیت بدی هم نیست، همونجور که دارید میبینید کیفیت بدی نیست، خیلی خوبم طراحی شده و حالا اینجا یه ذره کثیف‌کاری میبینیم، ولی در کل روی این کله پوسته یه مقداری من شک دارم. نمیگم خوبه، نمیگم بده. بچه بعد هر 3-4 ماهی که کار میکنی این پیچا در بیاد، گریس تخلیه بشه، دوباره به اندازه خود چرخنده شروع کنید به گریس کاری. اگه کار چوبم انجام میدید که معمولا نباید بدید چون این دیمر نداره، حتما باد بگیرید از این سمت و از اون سمت باد بگیرید. کلیدش خب کلیدشه دیگه، اینم قفل کنشه، کلیدش کیفیت بدی نداره و کابلش هم که بهتون نشون بدم که تو چه شرایطیه، این هم کابلش، هولوش همین 2 متر کابله. میریم برای روشن کردن ببینیم مثلا صدای اگزوزش به چه نحویه. این هم روشن، این هم از روشن شدنش. پی ای بی میگه این 1100 وات قدرت داره. من نه تاییدش میکنم و نه تکذیبش میکنم. ضمانت نامه 12 ماهه داره، خدماتش هم تو بابل خودمون هست و برای مصارف کارگاهی این دستگاه بسیار مفیده. خب قیمتش هم که اصلا ما اولم گفتم دیگه و ویدیو تموم شد.